به نام خدا. ما تقریبا پلان خلاص کردیم، فینیشینگش مونده که ایره چیز کنیم دیگه، خلاص است. یک فینیشینگ از زیر چه قسم کار میکنیم، یعنی اگه کمبودات یا چیزای دیگر رو که دی لرنینگ کار میکنیم که فینیش شود. ما ایره میخوایم که داخل یک چوکات برم، انت یک چیزی که هر چیز معین باشه. ایرام رنگش میسازم. خب رنگش ای رنگ نمیسازیم، بلو میسازیم. ایره رنگش میسازیم بلو. خب ای چی شد؟ اینی نمای اول است. باز آل یار پرینت هم میکنیم، پی دی افش هم جور میکنیم که امی درس است. امیره که رنگ سرخ بدیم یا مجنتا. خب امی رنگ سرخ خوب تر است. خب آل میم ایرام یک رنگ میتیم. ایرام میسازیم یک رنگ. این قسمت هم میشه که آله، یعنی این چیزها رو فینیشنگش هست دیگه که جورش کنیم. خلاص شو بخیر، خسته شدیم. جور شد. خب یاره کلش جور کردیم. اینال میبینیم اگر یکان چیزای کمبود باشه که نشان بدیم. خب کمبودیاش میبینیم در پروژه دیگه. کمبود حتما داره. خب همه قدر بس است کم ما کرم شما. حالا چی کار کنیم؟ میره پلات میکنیم، پرینت میکنیم. نفری رو بخواه یا پرینت بخوایم چه قسم کار کنیم؟ من کنترل پی میگم، کنترل پی. حالا ما پرینت کردن براتون میگم که پرینت کردن براتون میگم که انتهی اساسا نات تو اسکول. پرینت کردن، پلات کردن بسیار یک درس مهم است و این را باید خوب با تفصیل بخونن. اما فعلا یک پرینت که عاجل کار ماست، اگه می نقشه میخوایم در یک ورق A3 یا A4 پرینت بکنیم چه قسم کار کنیم؟ کنترل پی شارتکت پرینت است. میایم از اینجا نام پرینتر رو میگیریم. اینجا نام پرینتر رو میگیریم. ما فعلا پرینتر نداریم، میخوایم پی دی افش کنیم. در ورق چی باشه؟ A4 باشه، A3 باشه، چی باشه؟ من میگم A3 باشه. این A3 مثال اینی ورقش است. سنتر د پلات میگیم. اینی قسمت ویندو رو انتخاب میخوایم سرحدش خود ما تعیین کنیم از کجا تا کجا پرینت شه. میگیم از اینجا تا اینجا، از خاطر از این جور کرده میره. پریویو بگیم چه قسم معلوم میشه. خوب معلوم هم میشه، اما این ورق استاده است، میخوایم افتاده باشه. میبینیم فعلا سیاه و سفید هم است. سیاه و سفید اگرچه خوب معلوم میشه. همیشه نقشه رو که پرینت میکنین سیاه و سفید باشه. رنگ کار کنین سیاه و سفید پرینت کنین. این را اگزیت میگیم. در اینی قسمت نشته است لندسکیپ. بیاره کلش باز یک روز کار میکنیم. لندسکیپ افتاده رو میگه. پریویو بگیم. این حال صحیح شد. خب در اینجا میخوایم که حالا فعلا سیاه و سفید است، میخوایم سیاه و سفید رو رنگ را فرق شه بردان میگم. در این قسمت ها گفتیم نام پرینتر یا پی دی اف. اینجا ورق خود ویندو رو انتخاب میکنیم و در اینجا سنتر تو پلات لندسکیپ. در این قسمت اگر نان انتخاب باشه از شما باید دیفالت نان انتخاب است. پریویو که بگیم رنگ است، اما از رنگی که سیاه و سفید مقبول میه. خب فعلا رنگ پرینت میکنیم. میره
این رنگه برای شما پرینت میکنیم، پلات میگیم. در قسمت خود پروژه توتوریال ما یک فولدر جور میکنم، به نام PDF. این اینجا پروژه 1. خب صحیح است. این میشه که نشته کنیم 01. این چی شد؟ پلات شد. اینجا پلات شده رایسته. خب این تا که پلات شوه یک دفعه ببینیم که پلات شده نشده. یعنی به نام PDF است، پلات شده. حالا میم در خود نقشه خود کنترل P. باز در اینجا همون کارهای پیشتر باز تکرار نمیکنیم. در این قسمت پریویوس پلات میگیم، یعنی پیشتر چیزایی که عیار کرده بودیم همون چیزا رو باز عیار کنیم. فقط اینجا سرحد تعیین میکنیم ویندو. حال میخوایم مینی رو پرینت کنیم، از اینجا میگیم تا این قسمت، بعد از پریویو میگیم. میبینیم این خوب معلوم میشه، خوبش است. الیویشن 1. خب پلات میگیم، این رو میگیم 02. یعنی هم جور شد. حالا میایم اینجا باز چی میگیم؟ کنترل P. در این قسمت باز عیار نمیسازیم. اینجا میایم پریویوس پلات، ویندو رو انتخاب میکنیم. اینی میگیم یک نقطه اینجاست، یک نقطه اینجاست. پریویو میگیم، اینا همینجا اومد. بعد از ایرم چی میگیم؟ پلات میگیم. ایرم به نام 03 پلات سیوش میکنیم. حالا میایم اینجا در این قسمت کنترل P، پریویوس پلات، ویندو یک نقطه، یعنی 2 نقطه. اگه ویندو نگویم باز کل صفحه هر چیزی که هست او را انتخاب میکنیم. پلات میگیم این ما از 04 سیو. حالا میایم اینجا کنترل P، پریویوس پلات، ویندو یک نقطه، یعنی 2 نقطه. بعد از او پریویو اینا یا الیویشن 4 05. خب باز دیگه چی است؟ اینی الیویشن 4 نشته است. الیویشن خب صحیح است. کنترل P، من پریویوس پلات، ویندو یک نقطه ما اینجاست، یک نقطه دیگه ما اینجاست. بعد از او پریویو. حالا در اینجا من خوب است، مقبول آمده. پلات میگیم، این رو میسازم 06 سیوش میگیم. بعد از اون میایم ایرام چی میگیم؟ ایرام در بین فولدر انداخته، میتونیم از استفاده کنیم. یس میگیم، سیو شد دیگه. اینی فولدر است که براتون تهیه دیدیم. در این قسمت شما همزمان وقتی که ایره میبینین همزمان ایره میتونن که چیز کنن، ببینن و کار کنن. و اینجا هم پروژه را انداختیم، همین چیزایی که کار کردیم این انداختیم. و یا هم PDF است. PDF ببینیم چه قسم است. PDF میخوایم کلش کمباین کنیم، یک دفعه ببینیم. کلش اینجا کمباینش میکنیم. کمباینش هم باشه برای شما. خب صحیح میگیم به نام بایندر 1. در خود دسکتاپ، در خود توتوریال 1 PDF اینجا بایندر 1 باشه. حالا اینجا میم در پیچز ایره کلش چی میکنیم؟ ایره روتیت میگیم. روتیت چه قسم باشه؟ کلاک وایس نه، کانتر کلاک وایس میگیم. اینا خلاف اقربی جهت چیز کردیم، کلش یک دفعه. ای چی شد؟ ای 2 3 4 اینی 5 اینی 6. خود اونجا صحیح منظم نامده بود، باید اول میمد. خب خیرم او را میشه که جور کنیم. ای هم تو به خاطر شما کار کردیم. خب تشکر از توجهتون.